نگاهم که به تو افتاد، قلبم به لرزش افتاد. تو را دیدم آرام شدم، چشمانم پر از اشک شد، فریاد زدم. آنقدر بزرگی که مرا با تمام مسائلم در خود حل کردی و پذیرفتی. من نمیدانم چه سری در تو هست، اما میدانم خیلی با برکتی. کوه جان، من با تو کار دارم، میدانم مقدسی، اما من هم قول میدهم دوست خوبی باشم. تا مرا دیدی خوشحال شوی. این حرفها رویا نیست، این عشقی است بین انسان و طبیعت و کوه. دوستت دارم کوه قشنگم، دوستت دارم کوه قشنگم.